چرا هر جا میشینید راجع به مشکلات خصوصیتون صحبت میکنید؟ 90% آدما واسهشون مهم نیست شما چه مشکلی دارید. 10% هم خوشحالن که شما اون مشکل رو دارید. پس با صحبت راجع به مشکلات خصوصی و شخصیتون شخصیت خودتون رو پایین نیارید. بشین با دیوار درد و دل کنید. درد رو هم برای هر کسی نباید گفت. هر کسی توان فهم درد رو نداره. هر کسی لیاقت اشک انسان رو نداره. درد دل انسان رو نداره. این حرفا رو دارم پیش کسانی که ارزشاشون چیزهای مادی و چیزهای نفسانی هست. اصلا درست نیست، جایز نیست، انسانی نیست، اصلا لایقش نیستن اونها.